توی این ویدیو میخوایم یه دونه کامپوننت جدید ایجاد کنیم. این کامپوننت یک اینپوت ساده است که مقدارش رو از بیرون میگیره و وقتی کاربر چیزی تایپ میکنه اون مقدار رو به بیرون به اصطلاح امیت میکنه. یک فایل جدید ایجاد میکنم توی پوشه کامپوننت ها و اسمش رو میذارم base input.view. این کامپوننت از 2 تا بخش تشکیل شده. بخش اسکریپتش به این صورت که ما از اسکریپت ستاپ تایپ اسکریپت استفاده میکنیم. لنگویجش برابر است با تایپ اسکریپت، یعنی که از تایپ اسکریپت هم پشتیبانی میکنه. ولی خب ما اکثر کد هامون رو با ویو و جاوا اسکریپت، CSS و HTML می نویسیم. تگ اسکریپت جاییه که منطق کامپوننت رو می نویسیم. بخش بعدی تمپلیت هست به این صورت که ما اینجا کدهای مربوط به CSS و HTML رو قرار میدیم. خب این کامپوننت یک اینپوت ساده است و قراره که یک سری اطلاعات رو منتقل کنه. زمانی که کاربر چیزی رو تایپ میکنه قراره که این اطلاعات رو به سمت این اسکریپت هدایت بکنه، بفرسته و ما بتونیم از اینجا توی این اسکریپت اطلاعات رو بخونیم و توی بانک اطلاعاتی ذخیره میکنیم یا به کاربر نمایش میدیم. به این صورت من میام یه دونه پراپس ایجاد میکنم. خود کوپایلت اومده برای من یه دونه پراپس ایجاد کرده. من پیشنهادش رو قبول نمیکنم، میخوام خودم پراپس رو بنویسم. خب این در واقع یه دونه تابع وجود داره به اسم define props و این ساختار رو داره. تابع define props رو صدا میزنیم و اینجا توی کرلی براکت میتونیم پراپ های خودمون رو تعریف کنیم. پراپس در ویو یعنی مقداری که از کامپوننت والد به یک کامپوننت فرزند فرستاده میشه. مثلا من میتونم اینجا یک کلاس تعریف کنم و بگم کلاس تو از نوع استرینگه. حالا من این کامپوننت رو میام توی index.html صدا میزنم و اونجا میتونم یک CSS متفاوت بهش بدم و میتونم همین کامپوننت رو توی contact.view هم یا about.view هم استفاده بکنم و اونجا یک CSS کلاس دیگه بهش بدم که با کامپوننت قبلی متفاوت باشه. در واقع توی پراپ ها مقداری که از کامپوننت والد گرفته میشه و به کامپوننت فرزند فرستاده میشه به این صورت. خب اولین چیزی که باید برای کامپوننتمون تعریف کنیم بخش داده ای اون هست، یعنی که این داده توی این پراپرتی ذخیره بشه که بعد ما بتونیم ازش استفاده بکنیم. حالا اسمش رو میذاریم مودال value به این صورت و از نوع استرینگ هست. اینجا زمانی که ما داریم از تایپ اسکریپت استفاده میکنیم و میایم میگیم که این مودال ولیو من نوعش از این نوع هست، اینجوری میتونیم کدهامون رو سیفتر بنویسیم زمانی که داریم بررسی میکنیم. یک اینپوت پلیس هولدر داره که یه دونه تکست توش قرار میگیره و به این معنیه که این کامپوننت چه ولیوی رو قرار دریافت بکنه، یوزرنیم هست، پسورد هست یا چیزای دیگه. پس یه دونه پلیس هولدر هم براش قرار میدم. علامت بعدی که میبینی علامت سوال هست. در واقع به این معنیه که این فیلد اجباری نیست و اختیاریه، میتونه قرار نگیره به این صورت. و یه دونم کلاس براش در نظر میگیرم
این هم اختیاریه، چیزیه که کاربر قراره ببینه به این صورت. پس ما آمدیم یه دونه پراپس برای این کامپوننتمون تعریف کردیم که شامل 3 تا پراپس هست در واقع. خب حالا میام توی قسمت تمپلیت اینپوت خودم رو ایجاد میکنم، در واقع چیزی که کاربر میبینه. توی قسمت اسکریپت داشتیم لاجیک این کامپوننت رو ایجاد میکردیم، الان میخوایم بیایم قسمت ظاهرش. خب یه دونه تگ اینپوت HTML ایجاد میکنم به این صورت و اینجا میام اتریبیوت های این اینپوت رو تعریف میکنم و میگم 2 نقطه value مساوی است با این پراپس دات مودال ولیو. به این صورت میام پایین یه دونه پلیس هولدر براش تعریف میکنم و میگم پلیس هولدرت برابر است با پراپس دات پلیس هولدر. به این صورت یه دونم کلاس ایجاد میکنم به این صورت. حالا هر کامپوننتی یه دونه ایونت داره. من میام اینجا میگم که رویداد این رو برابر قرار میدم با یه دونه امیت. امیت چی هست؟ حالا فرق بین پراپس و امیت چیه؟ پراپس باعث میشه داده ها از والد به فرزند منتقل بشن، یعنی داده از بالا به پایین جریان داره. امیت باعث میشه رویدادها از فرزند به والد ارسال بشن، یعنی پیام یا داده از پایین به بالا ارسال میشه. پراپس ها برای فرستادن داده از والد به فرزند استفاده میشن و امیت ها برای اطلاع دادن یا فرستادن داده از فرزند به والد. پس زمانی که من این کامپوننت رو توی index.view تعریف میکنم، کامپوننت توی index.view میشه فرزند و این کامپوننت میشه والد. پس من دارم از فرزند اطلاعات رو میدم به والد. توی پراپس ها ما اطلاعات رو از والد میدیم به فرزند به این صورت. خب حالا من میخوام بیام امیت رو تعریف کنم. اینجا بگم که const emit بله یک تابع define emits رو ایجاد میکنیم، پرانتز باز و بسته به این صورت و میگم که این رو همیشه آپدیت بکن با چه چیزی؟ با مقدار مودال ولیو. همیشه این رو آپدیت کن با مودال ولیو، با پراپس مودال ولیو. حالا چجوری این رو اینجا استفاده کنم؟ میگم که update modal value، یعنی این به این صورت برابر است با event dot target dot value. خب مشکلی که اینجا وجود داره اینه که این ام رو من کوچیک بزنم به این صورت ارور بره و اینجا به اون ارور داده، میگه این event dot target null هست و این property هم property value that does not exist on type event target. خب ما وقتی از تایپ اسکریپت استفاده میکنیم در واقع خیلی این مشکل رو داریم که باید همه چی تایپش رو تعریف بکنیم.
خب من این پرانتز باز بسته میکنم به این صورت و اینجا میگم این ایونت تارگت از HTML input element باشه dot value به این صورت. بعدش هم بیام این اینپوت رو همینجا ببندم دیگه، این نیاز به این تگ اینپوت ندارم به این صورت. پس من اومدم اینجوری اینپوت هم رو تعریف کردم، یک مودال دات ولیو داره به این صورت. یه دونه کلاس داره که من میخوام یه کلاس براش تعریف کنم. من میام این رو پاک میکنم به این صورت و میگم یه دونه کلاس ویندوز 98 اینپوت میخوام ایجاد کنم و پراپسش هم کلاس هست به این صورت. پراپس هم بهش میدم ولی به صورت دیفالت یه دونه کلاس بهش میدم. اگر که ندادم تو میتونی کلاسش رو از پراپس دات کلاس بخونی. زمانی که من این کامپوننت رو توی ایندکس یا about استفاده میکنم میتونم کلاس بهش ندم که میاد از این کلاس دیفالت استفاده میکنه. زمانی هم که بهش کلاس بدم از اون کلاس جدید استفاده میکنه. خب حالا میخوام یک سری استایل رو اینجا تعریف بکنم برای این کامپوننت. به این صورت و این کامپوننت رو صدا بزنیم توی index.html. خب قدم بعدی این هست که این کامپوننت رو فراخوانی کنیم. من در ابتدا یه دونه اسکریپت ستاپ لنگویج تایپ اسکریپت ایجاد میکنم. دقت داشته باشید که این ستاپ رو حتما قرار بدید. میام یه دونه کانست ایجاد میکنم و میگم که input value برابر هست با ref. چون ref رو نیاز نیست ایمپورت کنیم به این صورت. input value برابر است با ref و بعد میام یه دونه کانست ایجاد میکنم و میگم که handle submit تا بیا این input.value رو برای من آلرت کن، به من نمایش بده. خب میام پایین، ابتدا باید این بیس پاترن رو اد کلیکش رو برابر قرار بدیم با این سابمیت. اگر اینجا کلیک کنم میبینید که یه دونه آلرت برای من چاپ میکنه ولی فعلا این ولیوش خالیه. میام پایین اینجا کامپوننت خودم رو فراخوانی میکنم base.input به این صورت. نیاز نیست که این لاین بنویسین، شما میتونید اینتر بزنید بیاین پایین و بعد اینجا تگ بیس اینپوت رو ببندین. خب اینجا v مدلش برابر است با مودال ولیو. این رو باید مودال ولیو بذارید و بعد input.value در واقع مدلش هست. چیزی که ما اینجا تایپ میکنیم میشه ولیوی این اینپوت و اون ولیو رو قراره که به کاربر نمایش بدیم به این صورت. اینجا هم یه دونه کلاس CSS میتونیم بذاریم. میتونیم هم در واقع این کلاس رو خالی بذاریم تا از کلاس پرنت خودش استفاده بکنه به این صورت. پس ما یه دونه کامپوننت بچه‌ها اینجا کلیک میکنم، این نمیدونم این مرورگر من اینجوریه ولی در واقع اگر اینجا کلیک کنید این اینپوت اینجا قرار داره و ما تونستیم یه دونه کامپوننت ایجاد بکنیم، یک سری پراپ هایی رو بهش بدیم، بگیم مودال ولیوش در واقع
string هست و آمدیم اینجا توی اینپوت گفتیم که ولیوی تو مودال ولیوه به این صورت، پس این میشه پرنت و ما آمدیم اینجا این کامپوننت رو توی ایندکس فراخوانی کردیم، پس این میشه چایلد یا فرزند و این وی مدلش در واقع مودال دات ولیو هست که اینجا input dot value در واقع یک مخزنیه که این داده رو توی خودش نگهداری میکنه که ما بتونیم اون داده رو ازش استفاده کنیم و به کاربر نمایش بدیم.